میشه بگوین که احمد ظاهر در کجا تولد شده؟ احمد ظاهر در کابل تولد شده و از ولایت لغمان است، از قریه دیبغلک لغمان است که مسما به شهر نو است. فعلا به نام شهر نو لغمان یاد میشه و ایره برای بعضی برادرها بگویم که یک موضوع را که از تاجیک تبارای لغمان است. ایره برادرای پشتون ما را آزرده نسازند که احمد ظاهر چرا تاجیک تبار گفت. به خاطر چی؟ من برشان روشنی مندازم که در زمانایی که ما زندگی میکردیم مسئله تاجیک و پشتون هیچ مطرح نبود. اولمی از پاکستان آمد 14 ساله آوازخان بزرگ افغانستان شد. آوازخان ما اولمی و من عشق دارم با آواز اولمی است. باور کنین اینمطور هیچ کس نمیگفت که فلانی کس تاجیک است، فلانی کس پشتون است. اینو به این خاطر مثال دادم. یا مثلا بسیار استادای ما کلانا از هندوستان آمده بودن در گذشته. فکرتان است منشیشه که بگیری از هندوستان میه. فلحاظا این موضوع را هیچ خط میگیریم، نمیخواهیم که سر زیاد بحث کنیم. از تاجیک تبارای لغمان است.